شیر شرافت در جمعانم جان منی از خاک. سرخط خبرها، شماره کشته شدگان زلزله در ترکیه و سوریه به 24,000 نفر افزایش یافت. نمایش موشک بالستیک اماد و پهپاد شاهد 136 در میدان آزادی تهران. واکنش چین به قطعنامه آمریکا درباره بالون تجسسی. و فرانسه خواستار واکنش قاطعانه جامعه بین‌المللی علیه برنامه موشکی ایران شد. مشروع اخبار. شماره کشته شدگان زلزله در ترکیه و سوریه به 24,000 نفر افزایش یافت. تعداد کشته شدگان این زمین لرزه در ترکیه به حدود 19,390 نفر و شمار مصدومان به بیش از 77,000 نفر رسیده. از سوی شمار زیانهای جانی زلزله ویرانگر در سراسر سوریه به بیش از 4,000 نفر و تعداد مصدومان از 5,500 نفر فراتر رفت. پوشش خبری العربیه از فاجعه زلزله ویرانگر ترکیه و سوریه که شمار قربانیان آن از مرز 24,000 نفر و تعداد مصدومان آن مجموعاً از 82,000 نفر فراتر رفته است همچنان ادامه دارد. با گذشت 108 ساعت از وقوع این زلزله و ورود فاجعه به پنجمین روز خود، امیدها برای دسترسی به افراد زنده گرفتار در زیر آوار به ویژه در سوریه کمرنگ شده است. زلزله ویرانگر 7.8 ریشتری که سحرگاه دوشنبه گذشته ترکیه و سوریه را لرزاند، تا اینجای کار بیش از 24 هزار کشته در دو کشور بر جای گذاشته و پیشبینی می شود تعداد قربانیان با ادامه آواربرداری ها در 11 استان ترکیه و همچنین شمال و غرب سوریه افزایش یابد. نمایش موشک بالستیک اماد و پهپاد شاهد 136 در میدان آزادی تهران. در مراسم راهپیمایی 22 بهمن امسال، بخشی از دستاوردهای نظامی ایران در معرض دید عموم قرار گرفت. به گزارش ایسنا، در حاشیه راهپیمایی 22 بهمن امسال، موشک بالستیک اماد و پهپاد شاهد 136 در میدان آزادی تهران به نمایش درآمد. راهپیمایی 44 امین سال روز پیروزی انقلاب اسلامی بعد از 2 سال شرایط کرونایی در ساعت 9:30 دقیقه امروز 22 بهمن 1401 همزمان در تهران و سراسر کشور با حضور اقشار مختلف مردم آغاز شد. واکنش چین به قطعنامه آمریکا درباره بالون جاسوسی. به گزارش خبرگزاری آسوشیتد پرس، ماو نینگ، سخنگوی وزارت خارجه چین گفت پکن به شدت از این مسئله ناراضی بوده و با آن مخالفت می‌کند. او گفت قطعنامه کنگره آمریکا کاملاً یک دستکاری سیاسی و جفسازی است. این قطعنامه که روز پنجشنبه در مجلس نمایندگان آمریکا تصویب شد، چین را به نقض آشکار حق حاکمیت آمریکا و تلاش برای فریب دادن جامعه بین‌المللی با ادعای نادرست درباره تلاش‌های اطلاعاتی خود متهم کرد. جمهوری‌خواهان از دولت جو بایدن انتقاد کردند که چرا زودتر این بالون را ساقط نکرد، اما تمامی قانون‌گذاران در مجلس نمایندگان به تصویب این قطعنامه رأی مثبت دادند. چین اصرار دارد که این شی یک بالون تحقیقاتی بوده که به دلیل وزش باد از مسیر خود خارج شده، اما آمریکا آن را جاسوسی می‌داند. و فرانسه خواستار واکنش قاطعانه جامعه بین‌المللی علیه برنامه موشکی ایران شد. کاترین کولونا وزیر خارجه فرانسه در گفتگو با آنتونی بلینکن همتای آمریکایی خود خواستار واکنش قاطعانه از سوی جامعه جهانی درباره برنامه موشک‌های بالستیک ایران شد. وزارت خارجه فرانسه جمعه 21 بهمن در اطلاعیه‌ای با اشاره به این موضوع تاکید کرد که این دو مقام شامگاه پنجشنبه درباره شماری از مسائل بین‌المللی از جمله پیرامون اوکراین و ایران تلفنی گفتگو کردند. اطلاعیه وزارت خارجه فرانسه تصریح کرده که وزیر خارجه در گفتگو با همتای آمریکایی خود درباره فعالیت‌های بی‌ثبات کننده و تهدید فزاینده موشک‌های بالستیک ایران، همچنین ضرورت واکنش هماهنگ و محکم بین‌المللی علیه این تهدیدها تاکید کرده است. بنا به این اطلاعیه، هر دو وزیر همکاری کامل ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را ضروری دانستند.